صدای گرمشون. بسم الله الرحمن الرحیم، الحمد لله رب العالمین و صلی الله علی سیدنا محمد و آله الطیبین الطاهرین، لا سیما بقیت الله فی الارضین اجل الله تعالی فرجه الشریف. First, I should apologize for some people who are watching live on Facebook that this is going to be in Farsi. So I am very sorry for that. Inshallah, we have English lectures which will be put online. ما قرار شد که این جلسات رو به فارسی داشته باشیم برای عزیزان فارسی زبانمون و امیدواریم که انشالله خداوند متعال توفیق بده که در این شبها علاوه بر این که با این دعای بسیار ارزشمند جوشن کبیر آشنا میشیم، با خود خداوند متعال انشاءالله آشناییمون و محبت قلبمون بیشتر بشه. من دیدم یکی از راههایی که بزرگان ما بهش توجه داشتن برای ارتباط با خدا در جلسات عرفانیشون همین خوندن دعای جوشن بوده، کسانی مثل آیت الله انصاری همدانی. و الحمدلله ما همین سنت رو داریم که شبهای قدر این دعا خونده میشه، لذا گفتیم خوبه که این ماه مبارک هر شب خودمون رو با قسمت‌هایی از این دعا آشنا بکنیم و بیشتر در واقع از ابعاد مختلف به ذات اقدس الهی نظر بکنیم. من امشب چون شب اول هست باید یک مقدمه ای راجع به این دعا عرض بکنم. الحمدلله دوستان آشنا هستن، ولی خب از باب اینکه یه خورده با سوابقش و سندش و اینها آشنا بشیم، این دعا توسط بزرگان اهل حدیث و بزرگان اهل دعا، چون میدونید ما قبل از مفاتیح الجنان کتابای مهم دعایی داشتیم که شیخ عباس قمی رحمت الله علیه خودشان به اون کتاب ها مرتب اشاره میکنه، مثل مصباح کفهمی، مثل اقبال الاعمال سیدنا طاووس، مصباح المتهجد شیخ طوسی. و توی این کتاب ها این دعا مورد توجه قرار گرفته. من به طور مثال عرض بکنم، مثلا مرحوم علامه مجلسی در بهار الانوار به این دعا اشاره کرده و در جلد 91 مثلا اگر مراجعه کنید صفحه 384 تا 397. مرحوم کفعمی در مصباح خودش و در صفحات 247 تا 260 و همینطور در البلد الامین خودش صفحات 402 تا 411 به این اشاره کرده. و شیخ عباس هم که در قسمت دعاها، نه توی ماه مبارک، تو قسمت دعاها بعد از دعای عدیله دعای جوشن آورده، منتها بعد توی ماه مبارک تو اعمال شب قدر ذکر میکنه. البته ایشون در مقدمه دعا توضیحات بسیار خوبی دارن که من یه قسمتی از اون رو بهش اشاره میکنم. امام زین العابدین علیه السلام از امام حسین و بعد همینطور از سلسله مراتب میره بالا، از رسول اکرم در واقع مطرح میکنن، نقل میکنن که این دعا رو جبرائیل در یک غزوه‌ای، در یک جنگی برای پیامبر آورد. خیلی هوا گرم بود به شدت و این به اصطلاح زرهی که پوشیده بود پیغمبر، این جوشنی که پیغمبرم پوشیده بود، خب معمولا این از جنس فلز هستن، اونم نمیذاره هوا به بدن برسه، بسیار گرم، آفتاب هم میتابه، خیلی پیامبر در رنج و سختی بودن. جبرائیل آمد خدمت پیامبر و عرض کرد که خداوند به شما سلام میرسونه و میفرماید که این جوشن را بکن و این دعا را بخوان. در واقع این دعا یک
سپریست از بسیاری بلاها، از بلاهای دنیوی و همینطور از آتش جهنم. و در اونجا جبرائیل مطالب مفصلی را به پیامبر تعلیم میده و پیامبر هم هی سوال میفرمایند راجع به خواص و آثار و ثواب دعای جوشن کبیر، بسیار مفصله. شیخ عباس قمی رحمت الله علیه بعضی از اونها را اینجا نقل میکنن. مثلا این که اگر این دعا را هر کسی بخواند، چه خود پیغمبر چه امت پیغمبر در امان هست. چون گاهی اوقات پیامبر سوال میکنه این مخصوص منه یا کسانی که مثلا دیگرم بخونه، میفهمن هر کسی دیگری هم بخونه باز این رو داره. بعد اگر کسی این رو بر کفن خودش بنویسه، شما دیدید این کفنهایی که به اصطلاح در جاهای زیارتی فروخته میشه و خیلی خوب افراد دارن کفن خودشون رو و از قبل آماده میکنن خودشون رو، این سنت نوشتن دعای جوشن روی کفنها از اینجا آمده که جبرائیل از خداوند متعال نقل کرد که هر کسی این رو بر کفن خودش بنویسه، حق تعالی حیا می کند از اینکه او را به آتش عذاب کند. و چیزی که به ما خیلی مربوطه، هر که دعای جوشن را با نیت در اول ماه رمضان بخواند، خداوند لیلت القدر را روزیش میکنه. حالا که با اول ماه رمضان هستیم، اگر بتونیم این دعا را بخوانیم، خداوند شب قدر را روزی ما میکنه که درک کنیم. و 70,000 فرشته را خداوند مأمور میکنه که تسبیح و تقدیس بکنن و ثوابش برای او ثبت میشه. اگر کسی در ماه رمضان 3 مرتبه دعای جوشن را بخواند، خداوند جسد او را بر آتش جهنم حرام میکنه. و این که ما در شب قدر میخونیم، شب 19، 21، 23، مرحوم مجلسی میفرماید که در روایات وارد شده. مرحوم شیخ عباس میفرماید که خودش روایتی ندیده، ولی میفرماید که کلام علامه مجلسی کفایت میکنه. خلاصه حداقل خاصیتش اینه که اون 3 بار دعای جوشن را ما در ماه مبارک میخوانیم. حالا هر زمان در ماه مبارک، یا اینکه خب بهترینش اینه که تو شبهای قدر خونده بشه. و خیلی فضائل گفته شده، از جمله چیزهایی که گفته شده این است که در این 1,000 اسمی که در بعضی از منابع گفته شده، در این 1,000 اسمی که از خداوند متعال در این دعا آمده، اسم اعظم هم قرار داره. حالا این خود مفهوم اسم اعظم یه بحث مستقلی داره که ممکنه چه بسا اسم اعظم یه قسمت عظیمش به اون کسی باشد که اون اسم را بیان میکنه. یعنی ممکنه اسم اعظم رو یک انسان غافل بگه اون تأثیر رو نداشته باشه، اما اگر انسان عارف به خداوند، اهل معرفت، با توجه و با علم به این که این اسم اعظم هست بگه، تأثیرات بسیار زیادی داره. خب این یه مقدمه خیلی کوچکی راجع به توصیه های فراوان، سفارش های فراوانی که به این دعا شده. و یه نکته جالبی که داره در این دعا اینه که اگر شما متن اصلی دعا رو بگیرید، درش هیچ درخواستی نیامده. این رو تو بحثایی که راجع به دعا داریم عرض میکنیم که دعا یعنی خواندن. ما فکر میکنیم دعا همیشه یعنی درخواست کردن. شما میگید یا الله، این دعاست. لازم نیست حتما یه خواهشی، تقاضایی، درخواستی هم باشه. لذا در اون حدیث قرب نوافل اونجا داره که ان دعانی عجبته و ان سألنی اعطیته. اون کسی که به درجه قرب میرسد، اگر من را بخواند
او را اجابت میکنم و اگر از من چیزی بخواهد اعطا میکنم. پس دعا ممکنه با مسئلت باشه، دعا ممکنه بدون مسئلت باشه. اصلا چقدر خوبه که انسان خیلی وقتا خدا را صدا بزنه و حاجتی هم نداشته باشه، یا اگر داره تو دل خودش داشته باشه. همین که انسان خدا را صدا بزنه، همین که انسان بره به دیدار کریم، خودش بهترین فضیلته. نباید آدم همش چشمش به جیب کریم باشه. سلام علیکم اینو به من بده، سلام علیکم اونو بذار من ببرم. اینجوری نباید باشه تعامل ما با خداوند. توی متن اصلی دعا هیچ درخواستی وجود نداره، اما یک فقره، حالا ما میگیم فقره در عربی، این فقره، یک فقره وجود داره که این تکرار میشه. اون یک درخواست واحد توش هست، هی تکرار میشه، که نشون میده اون چقدر مهمه که ما از خداوند متعال میگیم که سبحانك یا لا اله الا انت الغوث الغوث خلصنا من النار. این خلصنا تنها درخواستی است که تو این هی تکرار میشه و صد بار هم تکرار میشه. این نشون میده چقدر مهمه که ما در این ماه مبارک رمضان سرمایه گذاری کنیم روی آمرزش. اولین و اساسی ترین حاجت ما این است که بتوانیم مغفرت الهی را، آمرزش الهی را تحصیل بکنیم. خب پس الان با این مقدمه کوتاهی که عرض کردم شروع کنیم به خوندن این دعا با یک توضیح مختصر، که بتونیم انشاءالله اگر خداوند توفیق بده تو این شبها یک دور سریع مزامین این دعای نورانی را با هم دیگه مرور کنیم. بسم الله الرحمن الرحیم. اللهم انی اسألک باسمک. خدایا من از تو به سبب اسم خودت مسئلت میکنم. اسم الهی وسیله بسیار مهمی است برای توسل، برای درخواست و کمک از خداوند متعال، به گونه ای که شما ببینید ما هر کاری میخوایم انجام بدیم میگیم بسم الله الرحمن الرحیم. خود قرآن کریم شروع میشه بسم الله الرحمن الرحیم، به نام خدا، یعنی شروع میکنیم تبرک میجوییم، استمداد میجوییم از نام خدا. نام خدا خیلی با عظمته، یعنی انقدر خود خدا عظمت دارد که بخشی از اون عظمتش در نامشه و گفتن اون نام آثاری داره. مثلا شما ببینید قرآن میفرماید لا تأکلوا مما لم یذکر اسم الله علیه. اگر یک حیوانی ذبح شده یا کشته شده و شرط حلالیت که یکیش بسم الله الرحمن الرحیم گفتن هست رو نداره، میفرماید از این نخورید. باید ذبح شده باشه، رو به قبله باشه، خیلی شرایط داره، اما حتما نام خدا هم باید بر این گفته شده باشه. و جالب اینه که میفرماید که اسم خدا باید اینجا گفته شده باشه. خب میتونستیم بگیم که خدا اگر ذکر نشده، ولی میگه نام خدا اگر ذکر نشده. یعنی خود خدا انقدر عالی و متعالی است که اون رو ما زیاد دسترسی نداریم، اما با بیان نام الهی، اسماء حسنا الهی، لله الاسماء الحسنا فدعوه بها، با خوندن این نام ها که انما خود خداوند متعال را میخوانیم. پس اینجا ما با نام الهی شروع میکنیم. حالا نام های الهی متعدده، هر نامی ممکنه به بخشی، بخش هایی اشاره بکنه.
بعضی اسمها هم اسمهای جامع هستند، ممکنه به کل ذات الهی اشاره بکنه، مثل الله، مثل الرحمن. ما اگر از تمام این نام ها استفاده کنیم، مثل میمونه که از زوایای مختلف به این ذات مقدس پرداخته باشیم. به قول علما میگن که اینجا شبیه اون چیزیست که شاعر گفته، عبارات و ناشتا و حسن و که واحدو کلون الى ذاک الجمال یشیرو. ما عبارت های مختلفی به کار میبریم ولی همش به اون زیبایی الهی اشاره میکنه، منطقه از زوایای مختلف. یه موقع از قدرتش وارد میشیم، یه موقع از کرمش وارد میشیم، از فیضش، از فضلش، از غفاریتش، از رزاقیتش، از زوایای مختلف به اون ذات اشاره میکنیم. خب اللهم انی اسألک بسمک، حالا کدوم یکی از این نام ها؟ یا الله، که الله اون اسم جامعی است که به تمام ذات الهی اشاره میکنه. و میدونید ما در قرآن و در اسلام دو تا اسم داریم که اینها اسم خاصن و اینها به خود ذات الهی اشاره میکنن، یکی است الله، یکی الرحمن. الرحمن که در قرآن میفرماد که قل ادعوا الله ادعوا الرحمن. یه بحثی بوده در صدر اسلام، بعضی میگفتن خدا رو بگیم الله، بعضی میگفتن بگیم رحمان، میفرماد هر دوش میشه. شما مثلا تو سوره مریم میبینید که گاهی اوقات به جای الله الرحمن گفته شده، اعوذ بالرحمن منک ان کنت تقیا. مثلا حضرت مریم وقتی جبرائیل را دید که به شکل یک انسان اومده بود، گفت اعوذ بالرحمن، اونجا رحمان اومد چند بار تو سوره مریم سلام الله علیه و رحمان. اینجا میگیم یا الله و یا رحمان. یا رحیم، رحیم با رحمان شباهت داره ولی فرق زیادی هم داره. هر دو درسته، از ریشه رحمته، اما اولا رحمان ممکن است که به عنوان اسم خاص به عنوان علم به کار بره، ممکنه به عنوان صفت به کار بره. اگر علم به کار بره که مساوی است با الله، اگر به عنوان صفت به کار بره، رحمان یعنی آن کسی که دارای رحمت شامل عام فراگیره. رحیم یعنی آن کسی که دارای رحمت ماندگار و فراوانه، که در روایات ما فرق این دوتا خیلی قشنگ بیان شده. رحمان اشاره میکنه به رحمت خداوند برای همه انسانها، همه موجودات، اما رحیم رحمت خاص خداوند برای انسانهای خوب، برای مؤمنین، برای افراد خوب. به عبارت دیگه رحمان برای همه به صورت رایگان و بدون شرط فراهمه، اما رحیم باید تلاش کنی تا بتونی در زیر چتر رحیمیت خداوند قرار بگیری. بکان این رحمتی که توی قرآن کریم راجع به مثلا فرض بفرمایید هو الذی یصلی علیکم و ملائکته لیخرجکم من الظلمات الی النور و کان بالمؤمنین رحیما. مثلا وقتی خداوند صلوات میفرسته و انسان را از تاریکی ها به سوی نور میبره، میفرماد این برای مؤمنینه، رحیمیت الهی برای مؤمنینه. حالا اینو توی اون مقالات Understanding God's Mercy توضیح دادیم مفصل. پس یا الله، یا رحمان، یا رحیم. خیلی جالبه که تو سوره حمد هم که فاتحه الکتاب هست، اونجا هم باز ما داریم که بسم الله الرحمن الرحیم، یعنی الله و رحمان و رحیم داریم. بعد از الحمدلله رب العالمین هم باز دوباره الرحمن و الرحیم داریم، که حالا اون توضیحش رو در جای خودش داده شده. یا کریم، ای خدای دارای کریم، کریمیت، کرامت، کرم. ما گاهی اوقات کریم را به معنای بخشنده، سخی،
معنا میکنیم و گاهی کریم را به عنوان بزرگوار. هر دوش هم درسته. اصلش در واقع کریم یعنی اون که دارای کرامته، بزرگواریه. انسان کریم باشه، فرشته کریم باشه، یا اینکه خود خداوند متعال باشه که علل اطلاق کریمه، یعنی دارای یک بزرگواری است که این بزرگواری به انسان این آرامش را میده که امکان نداره از او بدی به ما برسه، از او شری به ما برسه، بلکه بیشتر انسان کریم یا موجود کریم به طور عام امکان نداره که ما را در نیاز ببیند و رها کنه، بی‌توجهی کنه. میشه یک کریمی آدم نیازمندی را ببینه و رها کنه، به خصوص اگر این نیازمند به در خانه کریم بره. کریم اگر از تو خیابون هم رد بشود و ببینه کسی نیاز داره، میره کمکش میکنه. حالا اگر کسی بره در خانه کریم، یکی از چیزهایی که ما تو دعاها زیاد داریم مثل دعای ابو حمزه اینه که اصلا روی این مسئله تکیه بکنیم که خدایا ما با امید به درگاه تو آمدیم. انسان کریم، شما هیچ کاری هم براش نکرده باشی، بگی آقا من از اون ور شهر، از اون ور دنیا با یه امیدی آمدم در خانه شما. کریم احساس وظیفه میکنه، کسی هم بهش این وظیفه رو نداده، این وظیفه رو نسبت به خودش و نسبت به کرامت خودش داره که باید کسی که به من امید آورده این رو من ناامید نکنم. پس خداوند متعال کریم است، نه تنها بدی از او نمی رسد، بلکه امکان ندارد که نیاز ما را بی توجهی بکنه، بی اعتنایی بکنه، به خصوص اگر نیاز ما به درخواست هم تبدیل بشه. میدونی گاهی کسی نیاز داره هیچی نمیگه، گاهی نیاز داره بیان هم میکنه. اینجا ما یه احساس میکنیم که حق بیشتری پیدا کرد، چون آمده آبروش رو گذاشته، رو زده به ما. اگر ما نیاز خودمون را به درگاه کریم ببریم و اظهار بکنیم و بگیم ما با امید آمدیم اینجا، بگی ما سابقه داریم، قبلا هم شما به ما دادی، شما به ما کمک کردی، جای دیگری هم نداریم، این دیگه قطعا مورد توجه قرار میگیره. یا مقیم، چقدر وقت داریم؟ فکر کنم وقت تقریبا تمام هست. خب اگر تمایل داریم که میتونیم ان شاء الله فردا شب ادامه بدیم، مشکل نداره. پس ما تا رسیدیم به یا مقیم، ان شاء الله به خواست الهی فردا شب از اینجا بحث رو ادامه میدیم. آن امیدوارم که ان شاء الله عزیزانمون شب‌های بسیار مبارک و نورانی داشته باشن توی ماه رمضان و همه رو هم دعا کنن امام زمان و مؤمنین، مؤمنات، همه مردم، بیماران رو انشالله همه رو دعا بفرمایید. هرچی شما دعا بکنید به خودتونم انشالله بیشترش رو میدن. بنابراین فقط برای خودمون دعا نکنیم، انشالله برای همه دعا کنیم. انشالله.